الله تعالی یعنی الله عالی هست و از روی آداب است که کلمه الله را، نام الله را تنها نگیریم و از صفت الله سبحانه و تعالی را همراهی نامش ذکر کنیم. الله سبحانه و تعالی، الله عز و جل گوییم خوب است، از احترام الله تعالی است. چخیلگی پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی نامشون رو گرفتیم البته صلوات میگوییم. نام علما را گرفتیم امام ابو حنیفه رحمه الله میگوییم، امام بخاری رحمت الله علیه میگوییم. یعنی که نام جفت طاق نمیگیریم و به طریق اولا سزاوارترین ذات به احترام و تعظیم این الله سبحانه و تعالی هست. تعالی یعنی عالی هست، هم قدرن هم منزلتن، همه جهت الله تعالی ذات عالی هست، از عیب، از کمبودی، از نقصان، از تمام صفات های پست عالی هست. قدرش هم عالی هست، منزلتش هم عالی هست، ذاتش هم عالی هست، جل جلاله و تقدست اسماءه.